دستگاهی که الان من روش وایسادم و دارم براتون این ویدیو رو میگیرم که شما دستگاه رو نمیبینید، بذارید دستگاه رو نشونتون بدم. این دستگاهی که دارید میبینید بهش میگن فوتو بوست 360 درجه یا استند فیلمبرداری 360 درجه. همونجوری که میبینید یه ریموت داره، باش میتونم سرعتش رو تنظیم کنم، چپ‌گرد راستگردش رو تنظیم کنم و همچنین حرکتشه که وایسه از اون شروع کنه و خیلی چیزای دیگه. اینو خودم ساختمش و توی این ویدیو میخوام بهتون نشون بدم که چجوری خودمون یه دونهشو بسازیم. کار زیاد سخت نیست، بریم ویدیوشو ببینیم. خب این یه لوله معمولیه که دادم تراشکار، این قسمت بالایش برای من تراش داده نسبت به قطر این بولبرینگ هم که از قبل خریدم برای وسط دستگاه. این بولبرینگ اینجوری توش جا بخوره و این قطعات هم که میبینید از قبل با اتوکد من کشیدم دادم به بروش لیزر برام بریده. این قسمت رابط وسط دستگاهه که باید توش بخوره به بولبرینگ و اینم رابط این قطعه با موتورمونه که اینجا تسمه وصل میشه که اینم دوباره طرحش سه‌بعدی کشیدم با پرینتر سه‌بعدی خودم چاپ کردم و خودم ساختمش کلا. چرا که یه همچین قطعه آماده هیچ گیر آدم نمیاد. این قطعه اینجا پیچ میشه روی این که از دستگاه میزنه بیرون، وسط استندو میزنه بیرون که اینجا پایه دوربینمون وصل میشه که اینا مال بغلشه. الان باید همه اینا رو با هم دیگه مونتاژ کنم، جوش بدم جایش که باید جوش بخوره، جایش که باید پیچ بشه پیچ بکنم و آمادهش کنم.
نکته کاره که تقریبا متوجه شدید راجع به کنترلر این داستان، من از یه موتور گیربکس دار 12 ولت دارم استفاده میکنم، 150 دور بر دقیقه سرعتشه. کنترلرش هم یه کنترلر DC کنترلر من از علی اکسپرس خریدم که هم سرعت هم جلو عقب میشه باهاش کنترل کرد. این قوطی هم برای اینکه مونتاژش کنم رو این یه همچین جعبه‌ای براش طراحی کردم، خودم طراحی کردم و با پرینتر استودی هم چاپ کردم. کار زیاد سختی نبود که اینجوری بشینه روش و همین سادگی. تهش هم جای پیچ که یه ورق من جوش بدم به اینو روش پیچ کنم. اتصال موتورمون به اینم باز یه دونه پولیه که خودم باز طراحی کردم و پرینت کردم با پرینتر استودی که اینجوری بسته میشه رو موتورمون و اینم مونتاژ میشه اینجا با این پولی که روی خود بولبرینگمون که قبلا بهتون نشون دادم با تسمه، با این تسمه به حرکت در میاد و دیگه کار میکنه که اینجوری قراره کار کنه. و با ریموت کنترل هم تو دستمون جلو، عقب و سرعت رو میتونیم تنظیم کنیم. بریم ادامه‌اش انجام بدیم و سوارش شیم. Let's go. Way
خب بچه این یه مشکلی الان داره. موتوری که براش گذاشتم اینجا یه مقدار ضعیفه، 12 ولته ولی یکم زور میزنه. پولش میدم راه میفته ولی باید خودش حرکت کنه. خب موتور جدید ما رسید. اینهاش. موتور قبلی ما این بود که تفاوتش شما خودتون دیگه متوجه بشید. این 12 ولت، اینم 12 ولته ولی خب این قدرتش خیلی بیشتره، گیر باکسش هم خیلی قوی تره. منتها الان این شافت این با این خب این 6 میل بود، این 10 میله. براش من تو خونه‌ام یه دونه پولی جدید طراحی کردم برای این که بندازم روش. سایزش هم اندازه همون کوچیک است، فقط اندازه شافت وسطش فرق میکنه که فکر کنم دیگه این کارمو راه بندازه دیگه، مور نزنه، ضعیف هم نباشه. اینه من الان باید یه پایه جدید براش بسازم، بندازم اینجا و روشنش کنیم دیگه تمومه.